سلام به شما. امروز میخوایم نگاهی بندازیم به یه تفسیر خیلی جنجالی از برنامه ریستارت. بله، قسمتی که مربوط به شعر مولویه و یه مفهوم خیلی تکان دهنده به اسم شهید چیز خر. دقیقاً. میریم سراغ قسمت 14 این برنامه و یه کنکاش عمیق تو حرفاش میکنیم. هدف اصلی این قسمت تا جایی که من فهمیدم بررسی تفاوت شریعت و طریقته، یعنی قوانین ظاهری دین در مقابل اون مسیر معنوی درونی. و البته نقش خیلی کلیدی که برای راهنما قائله، یه چیزی به اسم پیر یا انسان کامل. درسته. این برنامه معتقده بدون همچین راهنمایی درک معنوی واقعی ممکن نیست. خب همین اول لازمه خیلی شفاف به شما بگیم که حرفای توی این منبع فوق‌العاده صریح و چالش برانگیزه. به خصوص نقدی که به اعمال دینی رایج و نقش روحانیون داره. ما اینجا فقط داریم محتوای منبع رو باز می‌کنیم. اصلا قصد تایید یا ردش رو نداریم. دقیقاً همینطوره. وظیفه ما فقط گزارشه. خب بحث اصلیشون با داستان کنیزک و خاتون مولوی شروع میشه. اون داستان معروف مثنوی. بله. طبق تفسیر این برنامه اون خاتون نماد کسیه که بدون فهم عمیق و مهمتر از اون بدون اجازه از یه راهنمای معنوی میره سراغ تقلید کارهای مربوط به طریقت. و عاقبتش چی میشه؟ عاقبتش یه مرگ ناآگاهانه است و برنامه این مرگ رو با همون تعبیر خیلی تند و کنایه آمیز مولوی توصیف میکنه. شهید چیز خر. شهید چیز خر واقعا عبارت سنگینیه. خب حالا دقیقاً معنیش چی از دید این برنامه؟ ببینید، میگه یعنی کسی که ظاهرش اینه که تو راه دین یا یه کار معنوی جونشو داده، اما چون حقیقت ماجرا رو نفهمیده و مهمتر از همه طبق تاکید این برنامه بدون اجازه و هدایت اون انسان کامل این کارو کرده. پس چی؟ پس در واقع تو جهل مرده. انگار کل تلاشش، کل جون دادنش بی‌معنی و پوچ بوده. که اینطور این برنامه خیلی هم روی فرق شریعت و طریقت مانور میده، درسته؟ خیلی. شریعت رو میگه همین اعمال ظاهریه: نماز، روزه، خمس، زکات، جهاد. ولی طریقت رو یه مسیر باطنی و یه درک عمیق میدونه که حتما نیاز به راهنما داره. و نکته عجیبش اینه که میگه حتی همین کارهای عادی شریعت، بله، نکته چالش برانگیزش همینه. ادعا میکنه حتی همین اعمال پایه‌ای مثل نماز و روزه هم اگه بدون اذن اون انسان کامل باشه بی‌اعتباره یا حتی ممکنه گمراه کننده باشه. عجب، حتی نماز؟ بله، مثال نماز خوندن تو لشکر امام علی و لشکر معاویه رو میاره. میگه هر دو گروه داشتن نماز میخوندن، ظاهراً یه کار شریعتی. ولی از دید شیعه یه گروه برحق بود، اون یکی باطل. نتیجه‌ای که برنامه میگیره اینه که گروه دوم یعنی لشکر معاویه مصداق همون شهید چیزخر بودن، چون اجازه واقعی رو نداشتن. این ادعای خیلی بزرگیه واقعاً. اینکه عمل دینی بدون اجازه بی‌اعتباره. به جنگ‌های دیگه هم اشاره می‌کرد، مثل زمان نادرشاه و اینها. بله، به جنگ‌های نادرشاه و محمود غزنوی هم گریزی میزنه و همین سوال رو مطرح میکنه. میپرسه سربازایی که تو اون جنگ‌ها به اسم دین کشته شدن چی؟ جهادشون با حکم و اجازه کی بوده؟ آیا اونها هم مشمول همین وضعیت میشن؟ و ظاهراً همین بحث عمل بدون اجازه مستقیم وصل میشه به نقد تندش از روحانیون. دقیقاً. با استناد به شعرهای عرفانی مثل مولوی، حافظ، سعدی به شدت به روحانیونی حمله میکنه که به ادعای این برنامه فقط به ظاهر و پوسته شریعت چسبیدن و در اموری که مربوط به طریقت دخالت میکنن. بله، بدون داشتن اون بصیرت و دانش و باطنی لازم میان مثلا حکم جهاد میدن یا راجع به امر به معروف فتوا صادر میکنن. از یه سری استعاره‌های خاصی هم استفاده میکنه براشون، مگه نه؟ اوه بله، خیلی تون. اونها رو زراق مینامه، یعنی فریبکار و ریاکار. یا مثلا تشبیهشون میکنه به کیسه کش حمام. کیسه کش حمام چرا؟ چون کیسه کش فقط ظاهر شاه رو تو حموم میبینه، حرفای سطحیش رو میشنوه، بعد فکر میکنه شاه رو کامل شناخته،
در حالی که از باطن و حقیقت شاه بیخبره. آها، چه تشبیه جالبی. همینطور پیروان ناآگاه این روحانیون رو تشبیه میکنه به مرغانی که به خاطر دانه، حالا این دانه میتونه منافع دنیاوی باشه یا وعده‌های سطحی، گرفتار میشن؟ دقیقاً گرفتار دام صیاد میشن که همون روحانی ناآگاهه به زعم این برنامه. و بعد سرشون بریده میشه، یعنی گمراه میشن. و یه اشاره‌ای هم به تقلید ظاهری داشت، مثل عصای موسی. بله، میگه اینها مثل موسی عصا دست میگیرن یا ادعای مقام معنوی عیسی رو میکنن، اما پیروانشون که برنامه اسمشون رو میذاره ابلهان رو به گمراهی میکشونن. خیلی جالبه که این دیدگاه میگه قبل از این که اصلا دنبال راهنمای بیرونی مثل انسان کامل بگردی، باید یه چیزی درونت فعال بشه. درسته، یه نیاز، یه درک، یه درد به قول خودشون. مثال غریزه جنسی در دوران بلوغ رو میزنه. چطور؟ میگه همونطور که اون غریزه اول باید در درون بیدار بشه تا آدم دنبال معشوق بیرونی بگرده، برای پیدا کردن حقیقت هم اول باید یه آتش و درد شدید معنوی درونت بیدار بشه. تا اون نباشه جستجوی بیرونی بیفایده است. دقیقاً. به گفته این برنامه جستجوی بیرونی برای راهنمایی مثل انسان کامل قبل از بیدار شدن اون درد درونی زود هنگام و بی نتیجه است. و بعدش یه سوال خیلی مستقیم از شما میپرسه، درسته؟ بله، یه جورایی شما رو میذاره سر دوراهی. از شما میپرسه خب شما برای راهنمایی تو دینت به کی رجوع میکنی؟ گزینه‌ها چی هستن طبق این برنامه؟ میگه آیا به حرف روحانی یا کشیش یا خاخام محلت اکتفا میکنی یا نه میری سراغ فهمیدن حرفای امثال مولوی، حافظ، سعدی، عطار یا حتی فلاسفه‌ای مثل سقراط؟ و تأکید میکنه که این دوتا مسیر با هم نمیخونن. دقیقاً ادعاش اینه که این دو مسیر اساساً با هم در تضادن و نمیشه هر دو رو با هم داشت. خب بحث رو جمع کنیم. در نهایت این برنامه با یه سوال خیلی تأمل برانگیز ما رو برمیگردونه به همون نقطه اول، همون بحث شهید چیزخر. از شما میپرسه آیا این احتمال هست که کارهای دینی که انجام میدی، نمازت، روزت، هر چی، اگه بدون شناخت عمیق حقیقت باشه و از همه مهمتر بدون اجازه و هدایت اون انسان کامل طبق تعبیر این برنامه، آیا ممکنه ندونسته تو رو تو همون مسیر شهید چیزخر شدن قرار بده؟ سوال واقعا تکان دهنده ایه. و اشاره‌ای هم داشت به بحث وحدت وجود برای برنامه بعدیشون. آره، یه اشاره کوتاه که این بحث وحدت وجود یکی از نقاط اصلی اختلاف بین نگاه عرفانی که این برنامه ترویج میکنه با نگاه بعضی از روحانیون ادیان هستش. بسیار خوب. پس یه فکر نهایی برای شما که شنیدید. با توجه به این چیزایی که گفتیم، این دیدگاه‌های بعضن خیلی تند و چالش برانگیز، یه لحظه فکر کنید منشأ و اعتبار اصلی باورها و اعمال معنوی شما کجاست؟ آیا این حرفا فارغ از اینکه قبولشون دارید یا نه، باعث میشه یکم بیشتر فکر کنید یا شاید بعضی پیش‌فرضاتون رو زیر سوال ببرید؟ یه تلنگر برای بازنگری و پرسشگری بیشتر. ممنون که با ما بودید.